إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه قصص حق. داستان یوسف علیه السلام رو داشتیم بررسی می‌کردیم که گفتیم مقدمه این داستان در واقع معرفی شخصیتی هست که به عنوان یکی از وارثین مسیر توحیدی که ابوالانبیا حضرت ابراهیم علیه السلام بر جای گذاشت شناخته میشه. یوسف علیه السلام در ضمن آیات 83 تا سوره آیه 90 سوره انعام به عنوان وارث راه و مسیر حضرت ابراهیم معرفی میشه که الله متعال بهش نعمت داد، بهش هدایت داد و از اونجایی که در پی صلاح و نیکی بود الله متعال، الله علیم و حکیم، بهش نبوت و بهش رسالت رو ارزانی کرد. این اوصاف متعددی که آیات سوره انعام در بر داره در حقیقت مقدمه ای هست برای اینکه ما بیایم در پی تفصیل این اوصاف بیایم زندگانی مفصل حضرت یوسف رو بررسی کنیم که این نبی کریم که الله متعال میگه کل من الصالحین، این از جمله صالحین بودن و به همین صورت میگه که و کذالک نجزی المحسنین، ما به همین صورت در این اساس ما انسان هایی که نیک و نیکویی رو پیگیر هستن یا نهادینه شده درشون نیکی رو پاداش میدیم. و به همین صورت وقتی که الله متعال میگه که ما اینها رو هدایت دادیم، ذالک هدی الله یهدی به من یشاء، ببینیم که اینها در عرصه های زندگی چگونه هدایت و حمایت نور پروردگار متعال رو حاصل کردند. اولئک الذین هدی الله فبهداه مقتده، اینا کسانی هستن که اینا رو الله متعال هدایت داد، پس به هدایت اونها اقتدا کن، در پی مسیر اونها باش. قل لا اسألكم علیه اجرا ان هو الا ذکری للعالمین، به او که من از شما اجر رو نمیخوام، یک تذکری هست برای عالمیان. این آیات رو که ما میخونیم که میگیم الله متعال رو هدایت داد، به طور طبیعی کنجکاو میشیم که زندگانی این بزرگان رو بهتر ببینیم، بهتر دقیق بشیم، بهتر در ارتباط با اینها معلومات به دست بیاریم. معلوماتمون معلوماتی نیست که بیاد نقطه جغرافیایی یا دقیق زمان تاریخی این حوادث رو تعیین بکنه، چون تاریخ در این زمینه محور تلقی میشه نه جغرافیا، چه در مشرق بودن یا چه در مغرب بودن، چه در شهر نمیدونم در منطقه شام بودن و یا چه در منطقه مصر بودن. این اختلافات خب اختلافاتی نیست که برامون بتونه تأثیر گذار باشه در اصل موضوع، یا اینکه در کجا وفات کردن و قبرشون کجا هست. برای هر کدوم از اینها قبرهایی ساختن. برای برخی از این انبیا چندین قبر هست، در هر کشوری قبری هست منسوب به اینها. اینا اموری نیست که در واقع هدف قرآن باشه و برامون اثرگذار باشه. کجا دفن شدن، حضرت موسی کجا دفن شد؟ در صحرای سینا در تیه وفات کرده، اونجا دفنش کردن و از اثری هم از قبر و از مقبره و از مزاری که مردم برن اونجا تبرک بگیرن و طواف کنن و امثال اینها وجود
نداره. این اموری نیست که در ضمن هدایت الهی و در ضمن مشعلی که الله متعال در اختیار اینها گذاشته بتونه برامون فایده ای داشته باشه. به خاطر این در ضمن قصه های قرآنی این موضوع رو کمتر ما مشاهده میکنیم. نه ترتیب زمانی رو دقیقاً مشاهده میکنیم، نه موقعیت های جغرافیایی رو به خوبی میتونیم در بیاریم، مگر با تعمق و تدبری که شاید اهل تحقیق فقط بتونن از این راه معلومات اضافی رو حاصل بکنن. اما اون عمومیاتی که ما نیاز داریم، اون اصول و ضوابطی که برای هدایت ما نیاز داریم، اینها هستند که در حقیقت برامون راهگشا هستند. هدف قرآن تعریفشن ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. این قرآن در واقع هدایتگر هست به راهی که قویمترین و استوارترین راهها تعریف میشه و تلقی باید بشه. به غیر از سوره یوسف که به طور مفصل به زندگانی حضرت یوسف میپردازه و اختصاص اصلا به زندگانی حضرت یوسف داره و تنها سوره ای هست که به طور ویژه و اختصاصی فقط زندگانی یک نبی رو در بر داره، اگرچه مرتبط هست زندگانی حضرت یوسف با زندگانی پدرشون حضرت یعقوب. خیلی جالب هست، یعنی وقتی که ما زندگانی حضرت یوسف رو میخونیم در واقع بخش عمده زندگانی حضرت یوسف مرتبط هست با زندگانی حضرت یعقوب و در امتداد زندگانی حضرت یعقوب زندگانی حضرت یوسف مطرح است، ولی به طور مستقل ویژگی های خاصی داره از زندگانی حضرت یوسف که اون ویژگی ها برامون جای تأمل و تدبر رو داره. یکی از ویژگی های خاصی که در زندگانی حضرت یوسف مشاهده میشه بحث تأثیرگذار بودن در دعوت هست و حکیم بودن ایشون در دعوت هست. این موضوع رو ما در سوره غافر به طور مستقل مشاهده میکنیم که مؤمن آل فرعون در ضمن سخنی که مخاطب قرار میده فرعون و فرعونیان رو در سوره غافر مفصل بحث دعوت و توصیه و تذکر مؤمن آل فرعون مکرر میاد. این شخصیتی که نام اسمش هم نمیاد، ولی یه فردی مؤمنی که ایمانشو کتمان میکرد، ولی وقتی که دید مؤمنین و خصوصا موسی و اطرافیانش مورد ظلم و ستم قرار میگیرن بلند شد و اظهار کرد ایمان خودش رو و دفاع از موضع و تفکر و اندیشه های حضرت یوسف شروع کرد، حضرت موسی کرد. یکی از نکته هایی که ایشون مؤمن آل فرعون یادآور میشه این حکیم در آیه 34 سوره غافر میگه ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات. قبل از این یوسف با دلایل روشن و آشکار اومد نزدتون. فما زلتم فی شک مما جاءکم به. شما مستمر موندید و مدام بر شک و تردید موندید در ارتباط با اون چیزی که آورده بود، حتی اذا هلک، تا اینکه وفات کرد. قلتم لن یبعث الله من بعده رسولا. گفتید دیگه بعد از این رسولی رو الله متعال نخواهد فرستاد. مردم قدر انسانهای نیک رو بعد از مرگشون میدونند. بعد از مرگ براشون مزار میسازن، بعد از مرگ براشون نمیدونم مراسم میگیرن، عزاداری میکنن، ولی در موقعی که زنده هستن کسی قدرشون رو نمیدونه، بهشون خیانت میشه. این رفتار بسیار جاهلانه ای هست. رفتار در واقع رفتار حقیقی این هست که در زندگی قدر اونها رو باید دونست و بعد از مرگ شخصیت اونها رو باید محفوظ نگه داشت. اما بعد از مرگ بیایم قدردانی کنی از اونها که قصه فرصت تموم شد. فرصت انسان تا زمانی هست که زنده هست. وقتی که زندگی ازش اخذ شد دیگه تأثیری نداره که شما بیایید وقتی که در دنیا برای فردی حرمتی قائل نشدید، برای فردی مقام و حیثیتی قائل نشدید، عزت و آبرویی براش در نظر نگرفتید،
بعد از اینکه وفات کرد بیایید براش قبر بسازید، براش مقبره بسازید، دورش طواف کنید، نمیدونم براش عزاداری کنید، تأثیری نداره. بلکه تأثیر موقعی داشت که زنده بود، بعد کنارش می ایستادید، ازش دفاع می کردید، ازش حمایت می کردید، فکرشو ترویج می دادید، بهش توجه می کردید. اون موقع بهش خیانت کردید، بهش توجه نکردید، ازش پیروی نکردید، دیگه سودی نداره بعد از مرگ. اینجا عادت این مؤمن آل فرعون هم این یادآوری رو میکنه به قوم فرعونیان یا به قومی که در واقع مخاطبش هستند و در مقابل دعوت حضرت موسی قرار گرفتن. میگه یوسف قبل از این اومد، یادتون هست، فاصله زیادی نیست، 3-4 قرنی 4 قرن فاصله هست بین شما و یوسف. اومد و رفت، دعوت کرد در بین قوم، خدمت کرد و از خودش دلایل و برهانهای قاطعی رو بر جای گذاشت در ارتباط با تفکر و اندیشه‌ای که نجات بخش انسان هست، در ارتباط با عملکرد نیک و صالحی که برای انسان سعادت و خوشبختی رو در بر داره. در ارتباط با همه اینها بایتون گفت، سخن گفت، بیان کرد، دل سوخت براتون، زحمت کشید، ولی تردید کردید، توجه نکردید، بهش پشت کردید، حمایتش نکردید تا اینکه وفات کرد. حتی اذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. بعد از این دیگه رسولی رو الله نخواهد فرستاد. این جمله‌ای که از زبان مؤمن آل فرعون قرآن کریم میاره با خاتمه این آیه اختتام پیدا میکنه که میگه و کذالک یضل الله من هو مسرف مرتاب. هر انسانی که در ریب و تردید و وسوسه و شک وجود داشته باشه به این صورت دچار گمراهی میشه. اون کسی که در اسراف یا در زیاده روی باشه. این آیه در مقابل آیات ما قبل که در سوره انعام وصف شخصیت حضرت یوسف و انبیاء دیگری که از بنی اسرائیل الله متعال معرفی کرده بود رو میکنه که در اونجا درشون وصفشون میکنه محسن هستن، نیکوکار هستن، نیکی در پی نیکی هستند، صالحین هستند، صلاح و نیکی رو پیگیر هستند. برعکس اینجا افرادی هستند مسرف و مرتاب. اونجا الله متعال هدایت رو نصیبشون میکنه، اولئک الذین هدی الله، الله متعال براشون هدایت رو باعث میشه، موجبات هدایت رو فراهم میکنه. در اینجا کذالک یضل الله من هو مسرف مرتاب، اون کسی که از حد بگذره، اسرافکار باشه، در شک و تردید باشه، به این صورت به گمراهی دچار میشه. یوسف علیه السلام در این آیه معرفی میشه به عنوان یک فردی که با سختی کوشید، عمری رو در خدمت مردمش بود، در خدمت جامعه خودش بود، در پی اصلاح جامعه بود، در پی رساندن پیغام الهی بود، در پی اصلاح افراد اجتماع خودش بود. ولی متاسفانه دو عامل مانع شد که از این خیرخواهی و خیراندیشی حضرت یوسف بی بهره بمانند. اول بحث مسرف بودن و دوم مرتاب بودن. مسرف بودن در واقع
از حد حدود تجاوز کردن هست. در هر زمینه انسان وقتی از حد گذشت میشه مسرف. در خوردش، در خوراکش، در تلذذ جنسیش، در تلذذ مادی، در هر زمینه از حد که گذشت میشه مسرف. سیر نمیشه، فقط میخواد بیندوزه و اضافه بکنه. این خصلت و این صفت در انسان مانع میشه از این که توجهی به مصلح اجتماعی بکنه. فردی که میخواد انسان رو در یک حد اعتدال نگه بداره، کسی که میخواد انسان رو در یک حدود مفید براش موقعیت تعیین کنه، کسی که میخواد اعتدال و میان روی رو در بین جامعه ترویج بده. افرادی که خصلت مسرف بودن درشون هست، در حد اعتدال نمیتونن بمونن، این افراد از این اصلاحگرهای اجتماعی بهره‌ای نمیگیرند. بعد از این بحث مرتاب، ریب، شک آفرینی، دلیل و حجت میاد، به نحوی میخواد از زیر بار دلیل بیاد بیرون، شک بندازه، شبهه میندازه. زیادن گروه هایی که فقط کارشون شبهه افکندن هست. شغلشون این است که بگردن داخل مراجع و منابع دینی و شبهات رو بیارن بیرون و مردم رو در شبهه قرار بدن. داخل قرآن میگردن جمله کلمه رو در بیارن تا بتونن از طریق این جمله ها و کلمه ها ذهن افراد رو مشوش کنن. در داخل سیرت و سنت میگردن تا بتونن یه حادثه و اتفاقی رو بیارن تا اینکه دچار ریب و شک و تردید کنند. و اما الذین فی قلوب زیغ فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه و ابتغاء تأویله. قرآن کریم هم الله متعال علیم و حکیم درش آیاتی رو گذاشته که درش جای سوء استفاده کردن هست، جمله‌ای هست، موقعیت‌هایی هست که میشه اونها رو به سمت سوی معین کشوند و ازش معانی و مفاهیم غیر قرآنی تحمیلشون کرد. اون افرادی که در قلبشون زیغ هست به این آیات متشابه رو میارن تا مردم رو به ریب و شک و شبهه بندازن. دعوت یوسف علیه السلام به خاطر این افراد شکاک و شبهه افکن و به خاطر اسراف و زیاده روی و عدم میان روی قومش تأثیراتش نتونست پایدار بمونه و برعکس بی بهره موندن قومش. اما تفصیل زندگی حضرت یوسف علیه السلام که در سوره یوسف میاد انشالله در برنامه آینده تقدیم حضورتون خواهد شد. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.